مسئله 2.45 توی این مسئله میگه که یک میله داریم که داره بهش نیروی پی وارد میشه و این میله توسط 3 تا کابل نگه داشته شده. میگه اگر سطح مقطع تو کابل بی نصف سطح مقطع تو کابل های آ و سی باشه، پس سطح مقطع کابل بی رو میگیرم آ و سطح مقطع کابل های آ و سی رو گرفتم 2 آ. اون وقت نیروی کششی رو توی هر کابلی به دست بیارید. خب ببینید ما اینجا یک نیروی پی آ داریم، یک نیروی پی بی داریم و یک نیروی پی سی داریم که این کابل رو نگه داشته. خب اگر از تعادل استاتیک استفاده بکنیم یک رابطه خواهیم داشت به اسم سیگما اف وای مساوی با 0 و این رابطه به ما میگه که نیرو تو کابل آ به اضافه نیرو در کابل بی به اضافه نیرو در کابل سی بایستی باشه پی کل. این میشه رابطه تعادل استاتیک. از طرف دیگه میتونیم از یک رابطه گشتاورگیری حول نقطه آ استفاده کنیم، سیگما ام حول نقطه آ. خب اگر حول نقطه آ تعادل گیری گشتاورگیری بکنیم، نیروی آ هست میشه نیروی پی به صورت ساعتگرد گشتاور ایجاد میکنه و نیروی بی و سی به صورت پاد ساعتگرد. پس من میتونم تعادل رو به این شکل بنویسم نیروی پی ضرب در بازوش که هست 3/4 ال 3/4 ال برابر با نیروی پی بی ضرب در بازوش که هست ال به اضافه با نیروی پی سی ضرب در بازوش که هست 2ال. خب این ال ها از طرفین ساده میشه و یک رابطه دیگه ای ایجاد میکنه به این شکل که 3/4 پی برابر با پی بی به اضافه 2 تا پی سی. خب این هم یک رابطه به درد بخوره دیگه. خب اما ما 3 تا مجهول داریم پی آ پی بی پی سی، پس یه رابطه دیگه کم داریم. رابطه سوم رو از رابطه مقاومت مصالح به دست میاریم. به چه شکلی؟ اگر ما عضو آ بی سی رو در نظر بگیریم، این عضو آ بی سی وقتی که تحت اثر نیرو قرار بگیره این عضو به این شکل در میاد، یعنی اینجا ما دلتای سی رو داریم، اینجا دلتای بی رو داریم و اینجا هم دلتای آ رو داریم. خب میایم از تالس استفاده میکنیم یا تشابه مثلث ها. برای این منظور فرض کنید من این عضو آ بی سی رو به اندازه دلتای سی همه نقاطش رو بیارم بالا که شیبه ها به هم نخوره. اگر به این ترتیب عمل کنیم نقطه سی برمیگرده سر جای خودش. این ضلع مثلث کوچولو رو خواهیم داشت دلتای بی منهای دلتای سی و این ضلع رو هم خواهیم داشت دلتای آ منهای دلتای سی، چون همه رو به اندازه دلتای سی آوردن بالا. حالا میام تالس مینویسم بین دو تا مثلث، یعنی مثلث ها اگر تالسش رو بنویسیم مثلث کوچیک‌تر میشه دلتای بی منهای دلتای سی تقسیم بر طولش که هست ال برابر با مثلث بزرگتر که هست دلتای آ منهای دلتای سی تقسیم بر طول کل که هست 2ال. از روی این طول اینجا میگیم این 2ال. خب حالا میتونیم ال ها رو از طرفین ساده کنیم و طرفین وسطین بکنیم، یعنی میشه دلتای آ منهای دلتای سی برابر با 2 تا دلتای بی منهای 2 تا دلتای سی. خب دلتای سی رو میبرم اون سمت تساوی و یک رابطه به دست میارم به این شکل دلتای آ به اضافه دلتای سی برابر با 2 تا دلتای بی. خب این رابطه رو داریم، منتهاش این رابطه بر حسب دلتاها هست. ما لازم داریم که بر حسب نیروها رابطه رو بازنویسی کنیم. از رابطه دلتا مساوی پی ال به آی استفاده میکنم و رابطه دلتا ها رو بر حسب نیروها مرتب میکنم. فقط دقت داشته باشید که مساحت کابل بی با مساحت کابل های آ و سی متفاوته. خب جایگذاری میکنم، میگم که نیروی آ ضرب در طول آ برابر با مساحت آ که مساحت آ رو ما 2آ گرفتیم دیگه، ضرب در مدول الاستیسیته که مدول الاستیسیته جنسش ثابته دیگه، طول ها هم ثابت هستن. پس من یک مرتبه جایگذاری میکنم مساحت آ ضرب در طول برای کابل آ دارم مینویسم ضرب در طول یعنی ال کابل آ برابر تقسیم بر مساحت کابل آ که هست 2آ ضرب در مدول الاستیسیتش به اضافه خب دلتای سی میشه نیرو در کابل سی، طول کابل سی، مساحت کابل سی و مدول الاستیسیته برابر با خب 2 تا دلتای بی 2 ضرب در دلتای بی میشه نیروی بی طولش
تقسیم بر مساحت بی رو که ما آ گرفته بودیم و ضرب در مدول الاستیستش. خب اولین اتفاقی که میفته که مدول الاستیستا از دو طرف ساده میشه، آها هم ساده میشه، ال ها هم ساده میشه و یک رابطه بر حسب نیروها به دست میاد. من میام طرفین این تساوی رو در یک دو ضرب میکنم تا این دوهایی که تو مخرجم هست از بین بره. خب میشه پی آ به اضافه پی سی برابر با 4 تا پی بی. این هم یه رابطه دیگه. خب الان سه تا رابطه مفید دارم، میام از این سه تا رابطه مجهولام رو به دست میارم. یه رابطه اینجا داریم، یه رابطه این بالا داریم و یک رابطه این وسط، همه هم بر حسب نیرو هستن. خب میام مجهولا رو به دست میارم. به چه شکلی؟ میگم پی آ به اضافه پی سی شده 4 تا پی بی. خب پس من میام توی این رابطه به جای پی آ به اضافه پی سی میذارم 4 تا پی بی. پس میشه 4 تا پی بی، 4 تا پی بی به اضافه یه پی بی هم طرف تساوی هست برابر با پی. پس مقدار پی می شود مقدار پی بی می شود 1/5 پی یا 2/10 پی. این مقدار نیرو تو کابل بی. خب دیگه میام مقدار نیرو تو کابل بی رو الان دارم، میام و میگذارم توی این رابطه و مقدار پی سی رو حساب میکنم. خب جایگذاری بکنیم میشه 3/4 پی برابر با پی بی که بوده 2/10 پی، مقدارش رو از رابطه بالایی پیدا کردیم، به اضافه 2 تا پی سی. خب میتونم از این رابطه پی سی رو حساب بکنم. پی سی رو حسابش بکنیم میشه 3 تقسیم بر 4 که میشه 75 پی. 2/10 پی هم سمت راست دارم یا سمت چپ، پس میشه منهای 2/10 تقسیم بر 2 هم بایستی بکنم. پی سی میشه ممیز 275,000 پی. این هم مقدار پی سی. خب حالا پی بی رو داریم، پی سی رو هم داریم، میتونیم مجدد توی این رابطه بالا جایگذاری بکنیم. پس این گوشه من بنویسم پی آ به اضافه پی بی رو داشتیم 2/10 پی به اضافه پی سی رو داریم ممیز 275,000 پی. همه اینها بایستی برابر باشد با مقدار پی. توی این رابطه بالا همه رو جایگذاری کردم. خب حالا میتونم مقدار پی آ رو حساب کنم. پی آ میشود پی یعنی 1 منهای با ممیز 275 منهای ممیز 2/10. پس پی آ میشه ممیز 525,000 پی. مقدار پی آ به دست اومد، مقدار پی بی هم به دست اومد، مقدار پی سی هم به دست اومد. این میشه مقادیر نیروها در کابل آ بی سی.